از جمله کارهای عمر دوستان عزیز در حال نماز این بود. اینو ملاحظه بفرمایید، این کتاب المصنف، کتاب المصنف، مصنف ابن ابی شیبه، جزء ثانی، طبع دارالفکر، در سال 1429 در دارالفکر بیروت لبنان چاپ شده. در این کتاب صفحه 261 اگر مراجعه بکنیم، صفحه 261، الرجل یأخذ القملة فی الصلاة، باب کشتن چی؟ شپش در حال نماز، شکار شپش در حال نماز. روایت دوم، حدثنا اسماعیل ابن عیاش عن ابی بکر ابن ابی مریم عن عبدالرحمن ابن الاسود. عبدالرحمن الاسود روایت کرده کان عمر بن الخطاب یقتل القملة فی الصلاة حتی یظهر دمها علی یده. عمر بن الخطاب در حال نماز وقتی میستاد که نماز بخواند شروع میکرد به شپش کشتن. شپش کشتن، شپش ها را پیدا میکرد، از مویش، از ریشش، از زیر بغلش، از کجا کجایش. بعد اینا را میکشت. این نماز عمر اینقدر میکشت که این دستش خونی میشد. این دستش اینقدر، حالا کف دست خود میکشته، پشت دست خود میکشته، نمیدونم، یا اینطوری میکشته، هر طوری که میکشته این دستش خونی میشده. اینقدر این کثیف بوده، چون بله شپش یک حشره کوچیکیه، پیدا کردن او کار آسان نیست، مگر اینکه زیاد باشه در بدن آدم که بدون نگاه کردن خودش مثلا اینجا بگیره، اینجا بگیره، اینجا بگیره، خودش بگیره. خب این خیلی آدم باید کثیف باشه، خیلی شپشی باشه که خودش به راحتی پیدا بکنه و اینقدر بکشه که دستش خونی بشه و هر وقت و این روایت هم دیدید صیغه ماضی استمراری هست، نه یک بار این کار را کرده. کان عمر وقتی که بر نماز میستاد کارش این بود. این ماضی استمراری، این سنتش بوده، سیرتش بوده در حال نماز. خب این چقدر شپشی بوده ملعون. حالا شپش بکش و شپش بکش، شپش بزن، شپش بکش، شپش بزن در حال نماز. از جمله کارهای عمر این بود که بله خوردن چلپاسه، مارمولک. ایرانی ها در خیلی از شهرهای ایران بهش مارمولک میگن، در خراسان اونجاها چلپاسه میگن، در افغانستان هم بهش چلپاسه میگن. عمر خوراکش چلپاسه رو خیلی دوست داشت. میگفت که مرغ اینا من دوست ندارم، من چلپاسه. عجیبه به خدا، چلپاسه، مارمولک. کتاب المغنی ابن قدامه را براتون نشان بدم عزیزان بیننده. از کتاب‌هایی هست که در فقه جماعت عمریه هست. المغنی این کتاب المغنی لابن قدامه و یلیه الشرح الكبیر جزء 11 طبع دار الكتب العربی، کتاب الصید و الذبائح. خب دوستان عزیز، در این کتاب خود شما حالا ملاحظه می‌فرمایید که بله خدمت شما عرض کنم که صفحه 81 این کتاب اگر ما بریم، صفحه 81 این کتاب بله این 81 مسئله قال ولا بأس بأكل الضب والضبع. گفتند که اشکال ندارد که آدم چی بخورد؟ گوشت چلپاسه بخورد و گوشت کفتار گرگ. کفتار گرگ هم دیدین که خیلی کریه المنظره. لا اله لا بأس بأكل الضب والضبع. گوشت چلپاسه
خوردن هیچ اشکالی نداره، بلکه مستحب چون سنت عمر. و گوشت کفتار گرگ. اما الضب فانه مباح في قول اکثر اهل العلم منهم عمر بن الخطاب. میگوید گوشت چلپاسه فانه مباح، گوشت چلپاسه مباحه. چرا؟ به خاطر اینکه اکثر اهل العلم، بیشتر اهل علم این مطلب را گفتن. خب این اهل علم کیه؟ جناب ابن قدامه. بفرمایید. فرمود منهم عمر بن الخطاب. این اهل علم عمر بن الخطاب. فتوای عمر اینه، فتوای عمر که بله گوشت چلپاسه باید خورده بشود، گوشت چلپاسه خوبه. و ابن عباس و ابو سعید و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. ابن سعید فلانی این گفته. و قال ابو سعید، میگه ابو سعید گفته كنا معشر اصحاب محمد صلی الله علیه و آله و سلم. ابو سعید خدری گفته که ما صحابه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم لئن یهدى الى احدنا ضب احب الیه من دجاجه. اگر میخواید هدیه بیارید برای اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، مرغ نیارید جانم. مرغ بیارید، ماکیان و خروس و اینها را نمیخوایم. خروس نیارید، مرغ نیارید، جوجه نیارید. چی بیاریم برای شما؟ ما اگر میخواید ما راضی کنید برای ما مارمولک چلپاسه بیارید. خب این که ابو سعید گفته. عمر چی گفته؟ جناب مغنی میفرماید گوش کن که قول عمر را مراد بخونه. فقال عمر ما يسرني ان مكان كل ضب دجاجة سمینه. گفت جناب ابن قدامه در مغنی میفرماید که من روایت عمرم اینه که جناب عمر میگفت که من اگر بیایم ببینم که روی سفره یک مرغ چاق را، یک مرغ فربه را بریان کردید مثلا، برام اصلا خوشحال نمیشه. چی خوشحال میشه شما؟ ما یسرونی. چی خوشحال میشه؟ چلپاسه، مارمولک. یک مرغ فربه چیه؟ مرغ بریان، کنتاکی، مرغ کنتاکی فراید چیکن ها. کنتاکی چیه؟ مرغ بریان، مرغ سوخاری چیه؟ اینها را عمر نمیخواد. میخواید عمر خوشحال بشه؟ یک چلپاسه براش بریان کنید، مارمولک براش بریان. خیلی خوب. و باز گفته جناب عمر ولوددت ان فی کل جحر ضب ضبین. و عمر بن خطاب گفته من چقدر آرزویم این بود که این چلپاسه مارموله که وقتی ما میریم این را پیدا کنیم در سوراخ، چون اینا میرفتن سوراخ ها اون مارمولک چلپاسه را پیدا میکردن، بیرون میکردن. وقتی که میریم در سوراخ چلپاسه که از اونجا چلپاسه بریم، بجای یک چلپاسه ای کاش 2 چلپاسه گیریم. آمین. این آرزوی عمر. بجای یک مارمولک 2 تا مارمولک که بیارم اینا به مادر عبدالله ابن عمر بدم، یکیشو او بخوره، یکیشم برای من آبگوشت کنه یا چیزی کنه، خورشت کنه که من بخورم.